چقدر گشتی، چقدر تلاش کردی، چقدر خواستی که بسازی، نشد نشد، گره با باش که نشد، دوباره شروع کن، دوباره بساز. تجربه حاصل کرده ای، میدانی 50 بار، 60 بار، اصلا 100 بار، 1000 بار اصلا خرابش کردم، یه شروع نکرده ای، میترسی یا شروع کن. آن راه هایی که رفتی نشدند یا نرسیدند، یعنی اون راهش نبوده، باید راه را عوض کرد، مسیر را باید عوض کرد. مقصد و هدف با همان است، آن مقصد را که انداخته به جی پی اس زندگیت و گفته است که باید از این مسیرها بروید و تو اشتباه رفته ای، مقصد را عزب نکن، مقصد را دلیت نکن، مقصد را فراموش نکن، فقط آن مسیر که اشتباه رفته ای را یا دو جاده عقبتر بپیچ یا دو جاده جلوتر برو، به سمت چپ راست بپیچ تا مسیر اصلی را پیدا بکنی. اما خودت را توهین تأخیر نکن، بازنده نباش و نگو بی معرفت، کجا بود حواست، اصلا چرا این انتخاب را کردی، چرا این راه را آمدی. انتخاب کردی، کردی، درست بود خوب و خوب، درست نبود نبود دیگه. تو حالا با تکنولوژی امروز، با امکانات امروز، با عقل و فکر امروز تصمیم میگیری، 2 ماه بعد دیدی اشتباه بوده، بوده که بوده، چی میخوای خودت را شکنجه کنی، توهین کنی، تحقیر کنی که وای کجا بود حواست، اصلا تو چی کاره ای، تو اصلا به این کارا ساخته نشدی، تو اصلا نباید این کار را بکنی یا راه را بیایی. نه، تو لیاقت بهترین ها را داری، اما یکم به خودت سخت نگیر عزیز. زندگی به هر حالی میگذرد، اگر سختش بگیری سخت میشود، اگر آسانش بگیری آسان. ولی خودت را قوی تر از همه چیز بدان و قوی هستی، چون تو قدرت عظیم خداوندی را پشت سرت داری و او هر لحظه با توست و هرگز پنهان نبوده که ما پیدایش بکنیم و هرگز ما را رها نکرده که ما دنبالش برویم. او همیشه با ماست، بخواهیم نخواهیم با ماست. ولی بعضا ما انسان ها هستیم که تکخوری میکنیم، ما انسان ها هستیم که او را از خود دور میپنداریم، ما انسان ها هستیم که به او باورمند نیستیم، خدا را فقط با سه کلمه یا با سه حرف شناخته ایم، به قدرت او پی نبرده ایم، اعتقاد نداریم. باور کنید، همه چیز را ما به حرف میشناسیم، همه چیز را ما به ظاهری میشناسیم، به عمق چاه پی نمیبریم، به عمق آب پی نمیبریم، به فرجام راه نمیسنجیم، همه چیز را ظاهری میبینیم. ظاهرا اوضاع اینطوری است، ظاهرا میبینی که دیگران هستند، اما اگر باطن را بشکافیم همه به سوی اوست، همه. پس باورمند خداوند باش، راه را دوباره انتخاب بکن تا به مقصد اصلی برسی. شاد و پرتلاش زندگی کنی عزیزم.